سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. سرگذشت امروز از طرف دوست عزیزمون زهرا خانم فرستاده شده. زهرا خانم اینطور تعریف میکنن که مادر بزرگ من یه دختر داشت به اسم سعیده مادر من هستن. مادر بزرگ من 4 بچه داشت که 2 پسر بودن و 2 دختر. مادر من سعیده یه دختر خوش‌هیکل و زیبایی بود که وقتی نوجوان میشه و به سن ازدواج میرسه با یه پسری که از شهر تبریز بوده ازدواج میکنه. حالا چطور میشه که با هم آشنا میشن و این اتفاق میفته؟ اینطور بوده که یه روز مادر بزرگ من که میبینه گوشه ای از دیوار خونهشون ریخته و به تعمیرات نیاز داره، میره به یکی از همسایه هاشون میگه که دیوار خونمون تبله کرده و ریخته، فکر کنم که به تعمیرات زیادی نیاز داره. اگه شما کسی رو میشناسین که کارش خوب باشه به من معرفی کنید که بیاد دیوار خونمون رو درست کنه. همسایه مادر بزرگم اینا که خودشون هم تازه کار تعمیرات انجام داده بودن به مادر بزرگم میگن پسری است که پسر کاربلدیه، خیلی هم کارش خوبه، اگه میخواهید اونو بهتون معرفی میکنیم که بیاد تعمیرات خونتون رو انجام بده. مادر بزرگم هم قبول میکنه و وقتی که اون آقا میاد، همین آقا بهادر پدر من بوده. آقا بهادر میاد خونه مادر بزرگم و شروع میکنه به کار کردن. اونجا مادر منو میبینه و عاشق مادرم میشه. بعدم میره و به خانواده‌اش میگه و اونا میان و مراسمات ازدواج و همه جوره انجام میدن و مادرم با آقا بهادر ازدواج میکنن. زمانی که مادرم میره تو خونه آقا بهادر، به گفته خانواده پدرم قدم مادرم خیلی خوب بوده و پدر من میزنه تو کار بساز و بفروش و روز به روز کارش بهتر میشه. همینطور زندگی میکردن. دیگه 10-12 سالی از زندگی مشترکشون میگذشته و مادرم منو باردار میشه و به دنیا میاره. اون زمان وقتی که پدرم سر کارش بوده و داشته کار میکرده، اتفاق بعدی براش میافته که یه آجر از طبقه بالای ساختمون میافته تو سر پدرم و پدرم ضربه مغزی میکنه و فوت میشه. پدر من اون موقع وضع مالی خوبی داشته که بعد از خودش میرسه به مادرم. یه سهمیه‌ای هم که به مادر بزرگم میرسیده رو مادر بزرگم میبخشه به مادرم و میگه من چیزی نمیخوام و دل خرج کردنشو ندارم. از اون زمان من و مادرم به تنهایی زندگی میکردیم تا اینکه 2 سالی که میگذره مادرم با آقای آشنا میشه به اسم کامران حدود 7-8 سال از مادر من کوچیکتر بوده. زمانی که سعید مادر من ازدواج کرده بوده 15 سالش بوده. وقتی که 27 سالش میشه بیوه میشه. 2 سال بعدم با کامران آشنا میشه که 7-8 سال از خودش کوچیکتر بوده. 6-7 ماهی این خاطرخواهی طول میکشه، ولی مادر بزرگم با ازدواج دخترش با کامران مخالف بوده. تنها دلیلش هم این بوده که میگفته هم 7-8 سال ازت کوچیکتره، هم مجرده و تا به حال ازدواج نکرده، ولی تو یه بچم داری، نمیتونید با هم ازدواج کنید. ولی مادرم بی اعتنا به حرف مادر بزرگم با کامران میرفتن پی گشت و گذار و تفریح، تا اینکه وقتی مادر بزرگم میبینه که این دختر اصلا گوش به حرفش نمیده و یه دختر بیوه تو یه محله قدیمی با این پسر میره و میاد، دیگه مخالفت رو کنار میذاره. میگه باشه، البته که من مخالفم، ولی اگه واقعا قصدتون ازدواجه و میخواید با هم ازدواج کنید، برین ازدواج کنید، حداقل اونطوری میرین سر خونه و زندگیتون. سعیده و کامرانم که منتظر چنین واکنشی از طرف مادر بزرگم بودن، میرن و بدون هیچ حرف و حدیثی ازدواج میکنن. اون زمان که ازدواج میکنن، مادر من حدود 1 سالی منو با خودش نمیبره و منو میسپره به مادر بزرگم. بعد از 1 سال وقتی که میبینه مادر بزرگم نمیتونه از پس نگهداری من بر بیاد، به ناچار میاد و منو با خودش میبره.
کامران اوایل زندگیش با سرمایه پدر من شروع به کار میکنه و حسابی کار میکرده تا با مال و اموال پدر من به جایی برسه. کامران چون از همون اول و به قول مادر بزرگم 7-8 سالی از مادر من کوچیکتر بوده و هنوز هم ازدواج نکرده بوده، چشمش دنبال خانمای دیگه بوده. همیشه تیپ میزده و لباسای مارک و گرون قیمت میپوشیده و عطر و طولان زده با ماشینای آنچنانی که زیر پاش بوده با خانوما و دخترای دیگه میگشته. هر بارم مادر من متوجه کاراش میشده، ولی خب چون گوش به حرف مادرش نداده بوده ناچار بوده چیزی نگه و تحمل کنه، ولی به خودش میگفته که هیچ فایده‌ای نداره. همیشه باید هوش و حواسش به کامران میبوده که جایی نره و با کسی ارتباط نداشته باشه که هیچ فایده‌ای هم نداشته. کامران هر کاری دلش میخواسته میکرده. من اون روزا یادمه بیشتر اوقات با هم دعوا و جر و بحث داشتن که مادرم بهش میگفت کجا میری؟ چرا انقدر شبا دیر میای؟ با کی میگردی؟ که کامرانم شروع میکرد به داد زدن سر مادرم. حتی گاهی هم کتکش میزد که میگفت تو شکاکی، من هیچ کاری نمی کنم. ولی همه میدونستن که ناپدری من بیرون از خونه سرش گرمه. خلاصه مادر من این زندگی رو با چنگ و دندون نگه داشته بود. 3 بچه برای کامران به دنیا آورد که وقتی بچه سومش به دنیا میاد یه روز کامران از خونه میره و 2 ماهی همه ازش بیخبر میمونن. بعد از 2 ماه هم که میگذره و پیداش میکنن قبول نمیکنه که به خونه برگرده. با 1000 التماس و واسطه کردن فامیل بالاخره قبول میکنه که برگرده. وقتی هم که برمیگرده با کلی سرکوب و سرزنش که تو از اول اشتباهی تو زندگی من اومدی و من اشتباه کردم که با تو ازدواج کردم، تو 7-8 سال از من بزرگتری و تو بیوه بودی ولی من مجرد، اینطور زندگیشو ادامه داده. مادرم میگفت از این طرف با سرمایه و دارایی شوهر من این همه جایگاه برای خودش پیدا کرده بود، از اون طرف تازه یادش افتاده بود که مجرد بوده و ما به درد هم نمیخوردیم. حالا با این 3 بچه نمیتونه منو تحمل کنه. اون زمان من و حتی بچه‌های خودش شاهد خرد شدن و منت کشیدن مادرم بودیم. حتی خواهر ناتنی عارفه طوری بود که با پدرش رابطه خوبی نداشت. وقتی که میدید چقدر مادرمون رو اذیت میکنه ناراحت میشد و اونم مثل من دلش به حال مادرمون میسوخت. 2 برادر ناتنی داشتم که سرشون به زندگی خودشون گرم بود. کامران یکی یه ماشین خوب گذاشته بود زیر پاشون و بهشون یه جورایی باج داده بود که کاری به کارش نداشته باشن. ولی من و عارفه غمخوار مادرمون بودیم تا اینکه من دیگه بزرگ شده بودم و زمان ازدواجم رسیده بود. یه خواستگار برام اومد و خانواده تایید کردن که با هم ازدواج کنیم. وقتی که ازدواج کردیم من که دیگه حوصله دعوا و جر و بحث‌های کامران با مادرم رو نداشتم، میرفتم سر خونه و زندگیم و اصلا دلم نمیخواست که حتی بهشون سر بزنم. هر موقعم که به مادرم میگفتم که آخه دلت رو به چیه این مرد خوش کردی، از عشقی که بهش داشت، نه راضی میشد که جدا بشه و نه میتونست که باهاش زندگی کنه. منم که میدیدم اینطوریه بیشتر مواقع میرفتم خونه مادر شوهرم. عارفه که گهگاهی برام تعریف میکرد میگفت دوباره دعواشون شد و کلی زد و خورد کردن. یه روز که داشت برام تعریف میکرد و میگفت ببین زهرا، تو از وقتی که ازدواج کردی کلاً بیخیال ما شدی، از هیچ چیز خبر نداری. میدونی مادرمون چه رژیمای سختی رو میگیره؟ بهش گفتم خب چی کار کنم؟ آخه گوش به حرف ما نمیده. عارفه میگفت رژیمای سختی که میگیره چند روز هیچی نمیخوره. چند روز قبلم یکی بهش گفته یه رژیمه که خیلی جوابه، اگه میخوای دیگه شوهرت بهت ایراد نگیره و
بهت نگه چاقی و بو میدی، بیا رژیم آب درمانی بگیر. 2 هفته است که فقط آب میخوره و هیچ چیز دیگه ای نخورده. اینم قبول کرده و این 10 روز فقط آب میخوره. اون روز که عارفه این حرفا رو زد، رفتم و کلی باهاش حرف زدم، ولی هیچ فایده ای نداشت. دلش میخواست هر طوری شده انقدر به خودش برسه که باب طبع کامران باشه. دائم قربون صدقش میرفت، ولی کامران انگار گذشته خودش رو یادش رفته بود. اصلا مادر بیچاره من به چشمش نمی اومد. با سرمایه پدر من داشت جلوم میداد و حرص مادر منو در می آورد. تو اون مدت از بس مادرم استرس و ناراحتی کشیده بود، به قلبش فشار اومده بود و ناراحتی قلبی گرفته بود. یک بارم قلبش رو عمل کرده بودیم. بعد از اون عمل مادرم کلی شکسته تر شده بود و افسرده حال. کامران که دیگه دنبال چنین موضوعی بود، وقتی که دید دیگه مادرم چقدر شکسته و افسرده شده، منم که دیگه تو اون خونه نیستم، با نامردی تمام جلوی چشم مادرم زن و دخترها رو می آورد تو خونه و مخصوصا کاری می کرد که مادرم متوجه بشه. انگار میخواست با این کاراش مادرم رو دق بده. صبح به صبح از خواب بیدار می شد، دوش می گرفت، لباسای رسمی می پوشید، کلی به سر و وضعش می رسید و از خونه می زد بیرون تا شب. گاهی هم که حتی شبام خونه نمی اومد. عارفه می گفت هر موقع که می بینم مادرمون خیلی ناراحته به هی زنگ می زنم که هر طوری شده شب بیاد خونه. ولی خیلی وقیحانه میگه من یه جایی مهمونی هستم و شبم همینجا میخوابم و نمیرسم بیام خونه. به مادرتم بگو که من شب نمیام. چند سالی به همین منوال گذشته بود. من که عروسی کرده بودم و رفته بودم. برادر بزرگم هم ازدواج کرده بود. برادر کوچکم هم نامزد داشت که دیگه داشتیم آماده می شدیم که برای برادرم هم عروسی بگیریم که اونام برن سر خونه و زندگیشون، که یه روز مادرم بدحال شد و حسرت دیدن عروسی برادرم رو با خودش برد. حالا دیگه آقا کامران به خواستش رسیده بود و چیزی که سالها منتظرش بود اتفاق افتاده بود. با زنها و دخترها جلوم میداد. برادرم هم به خاطر فوت مادرمون عروسی نگرفت و عروسیشون عقب افتاد. ولی عارفه بدون جشن عروسی یه عقد مختصر کرد و با پسر مورد علاقش رفتن سر زندگیشون. برادرم هم که خانومش خیلی دلش میخواست که حتما عروسی بگیره منتظر بودن تا سال مادرم. تو اون مدت پدر و برادرم تو خونه تنها بودن و دیگه اون زمان زن برادرم هم خیلی بیشتر می اومد خونه پدرم. بعد از فوت مادرم ما متوجه شدیم که فقط خونه‌ای که داشتیم زندگی می کردیم به نام مادرمونه. بقیه اموال و دارایی پدرم رو کامران سر هر موضوعی با مادرم صحبت می کرده و راضیش کرده بوده که همه اموال رو یکی یکی به اسم خودش زده بوده. ما با اینکه خیلی دستمون تنگ بود و هممون به اون پول نیاز داشتیم، ولی وقتی که دیدیم برادر کوچیکترمون با خانومش فعلا جایی رو ندارن و تا عروسی نکردن مجبورن اینجا باشن، گفتیم فعلا چیزی نمیخوایم تا شما هم عروسی کنید و برین سر زندگیتون. بعد اینجا رو میفروشیم و هر کی سهم خودش رو برداره. من هر چند وقت یک بار میرفتم خونه کامران تا بهشون سر بزنم. یه روز که رفتم خونهشون سر بزنم دیدم یه خانم جوان دیگم اونجاست. وقتی که نشستم خانم برادرم اون خانم رو به هم معرفی کرد که دخترم اون مهرساست. مهرسا یه دختر خوش‌اندام و زیبا بود که چشمای درشت و رنگی داشت. زن برادرم میگفت چند سالی که از شوهرش جدا شده. اون روز 1-2 ساعت نشستم و بعد برگشتم خونم. روز بعد که زنگ زدم و با عارفه صحبت میکردم بهم گفت زهرا وقتی تو هم میری مهرسا اونجاست؟ گفتم آره. گفت راستش من هر موقع که میرم به بابا سر بزنم میبینم که هم نامزد داداش دائم اونجاست هم دخترموش. آخه این دختر
مگه خودش خونه و زندگی نداره که همش اونجاست؟ آخه صورت خوشی نداره. چون هم از شوهرش جدا شده و متعلقه است، هم جوونه و اصلا خوب نیست. همینطور که خواهرم حرف میزد، لابلای حرفاش متوجه شدم که انگاری میخواد با زبون بی زبونی یه حرفایی رو به هم بزنه. اون نمیخواست علنا به زبون بیاره. بهش گفتم عارفه چی شده؟ چرا حرفاتو مزه مزه میکنی؟ گفت آخه نمیدونم چی بهت بگم. میدونم که اگه بفهمی ناراحت میشی. گفتم خب بگو ببینم چی شده. وقتی که عارفه برام تعریف کرد خوش شدم به زمین. عارفه گفت که شنیده که مهسا و بابا با هم حسابی جور شدن و یه جورایی خاطر همو میخوان. به خاطر همینه که دائم مهسا اونجاست. کلن از وقتی که مامان فوت شده بود و زنداداش میومد خونه بابا میموند، مهسا رو خبر میکرد که اونم از شهرستانشون میومد و با هم تو خونه بودن. حتی یه روز من بدون این که به تو حرفی بزنم به برادرمون گفتم که آخه زن تو چه حقی داره که این زن جوون متعلقه رو میاره و چند روز و اینجا نگه میداره؟ که اونم گفت به زن من ربطی نداره. بابا خودش میخواد که مهسا بیاد اینجا بمونه. حتی وقتی زن من نمیخواد بیاد کلی بهش التماس میکنه که تو بیا که به خاطر تو مهسان بیاد و چند روزی رو اینجا بمونه. ما به این رفت و آمدای مهسا تو خونه مادرم شک کرده بودیم، ولی چون بیش از حد رفت و آمد میکرد، زن برادرم یه موقعهایی میگفت چون من تولد یا مهمونی گرفتم اومده. ولی بعد از تولد و مهمونی اون خانم چند روز اونجا میموند. عارفه خواهر من که بیشتر رفت و آمد داشت، رفته بود سر و گوش آب داده بود و متوجه شده بود که این خانم با پدر من سر و سری دارن. بالاخره هر طوری بود میزدشت و برادر من بعد از مدتی ازدواج کرد و رفت سر خونه و زندگیش. ولی هنوز این رفت و آمدای مهسا تو خونه کامران ادامه داشت. اون زمان من دیگه خیلی عصبانی شدم و یه روز به برادرم گفتم این خونه به نام مادرمونه. حالا بقیه اموال رو که کامران از چنگ مادرمون در آورده، ولی حالا دیگه ما میخوایم این خونه رو بذاریم برا فروش. ولی هرچی میگفتیم کامران راضی نمیشد. به خاطر همین تصمیم گرفتیم که بریم شکایت کنیم. رفتیم شکایت کردیم که تو اون زمان دیدیم بله کامران با این خانم رابطه برقرار کرده. مهسا یه خانم جوان متعلقه بود که شنیده بودیم بچه‌ای هم نداره. حدود 30 سالش بود و کامران 55 ساله. من واقعا باورم نمیشد که این خانم جوان با این شکل و قیافه، با کامران که شکل و قیافه ای هم نداره و فقط با اموال مادر من به ثروتی رسیده و اعدای پولدارا رو در میاره، چطوری رابطه برقرار کرده. گذشت که بعدها فهمیدیم این خانم اول صیغه محرمیت خونده، بعد هم گفته که عقدم کن. وقتی هم که خیالش راحت شده که جا پاش محکم شده، تازه سر و کله 2 بچه پیدا شده. یکی از بچه‌هاش 7 ساله بود و یکی 9 ساله. جالب این که زن برادرم هم میگفت من نگفتم که بچه نداره، من فقط گفتم دختر عمومه که متعلقه است. ولی خب دروغ میگفت، چون همون روز اول که من دیدمش خواست به هم معرفی کنه، گفت متعلقه است و بچه هم نداره. این خانم اول به اسم دوستی و صمیمیت با کامران رابطه برقرار کرده بود، بعدم صیغه محرمیت خونده بودن و بعد از اونم عقد کرده بودن. زن برادر من موافق ازدواجشون بود. همه ی حرفش هم این بود که میگفت کامران تا کی میتونه تنها زندگی کنه؟ اگر اینم نباشه میره با یکی دیگه. حالا این زن خوبیه، سختی کشیده است، دیده شناخته است، بذاریم باشه سرپناهش باشه. ولی الان که مدتی از اون روزا گذشته اونم مخالفت میکنه. میگه منم گول زده،
انقدر با پدرت حرف زده و زیر پاش نشسته و از بچه هاش بدگویی کرده که پدرت دیگه از بچه های خودش هم متنفر شده و دختر و پسر خودش هم دیگه تو خونه مادرشون راه نمیده. خلاصه ما برای اون خونه اقدام کردیم. ولی یه موقع یاد مادرم میافتم که چرا مادر من تمام سرمایه پدرم و پول زحمت کشیده پدرم و داد به این آقا، اونم این آقا که این همه اذیتش میکرد و بعد از اونم تمام سرمایه پدر و منو به پای یه زن دیگه ریخت. یه موقع ها برادرم میگه قصه نخور زهرا، پدرمون داره تقاص مادرمونو پس میده. باید یه همچین زنی بیاد تو زندگیش و کارهایی که با مادر ما کرد رو تلافی کنه و نذاره حتی یه نفس راحت بکشه. تقاص همه بی‌محلی هایی که بهش میکرد، کتکایی که میزد، همه اونا رو داره پس میده. راستش الان من فقط اینو میدونم که از همه بیشتر دل منه که داره میسوزه، چون همه این اموال پول زحمت کشیده پدر من بوده. به هر صورتی بود بعد از شکایت هایی که ما کردیم برای همه اموال و مخصوصا خونه مادرمون، اون خونه فروخته شد. ما هر کدوم سهممون رو برداشتیم. من که از وقتی که مادرم فوت کرده بود از خونه مادرم هم کناره گرفته بودم، ولی برادرم و عارفه با پدرشون رفت آمد داشتن. از وقتی که مهسا اومده بود چند باری که رفته بودن بهشون بهونه‌گیری کرده بود و کلاً پای بچه ها رو از خونه پدرشون قطع کرده بود. گذشت فقط ما گهگاهی از این طرف و اون طرف فقط ازشون یه خبرایی داشتیم که چقدر مهسا داره کامران رو اذیت میکنه. حتی یه مهریه خیلی بالایی روم در نظر گرفته بود و بعد از اینم که خونه مادرم فروخته شده بود کامران رو مجبور کرده بود که یه خونه بزرگ و خوب توی یه نقطه بالای شهر خریده بودن رو به اسم خودش زده. تمام اختیار زندگی دست خودش بود. حتی کامران رو به حساب نمی آورد و با آقایون زیادی در ارتباط بود. مهسا یه برادرم داشته که اعتیاد داشته و 3 بچه هم داشته. خانومش جدا شده بود و وقتی که رفته بود تو خونه جدید برادرش هم با 3 بچه آورده بود پیش خودشون. کاری کرده بود که کامران حتی از برادرش میترسید. از همه بیشتر زن برادرم خیلی دلش میسوخت و میگفت من نمیدونستم که این انقدر تغییر کرده. ما وقتی که بچه بودیم خیلی با هم رفت آمد داشتیم، ولی وقتی که رفته بودن شهرستان و ازدواج کرد بعد با 2 بچه جدا شد من میدیدم زندگی خیلی سختی داره. به خاطر همین دلم به حالش میسوخت. بعد از اینکه با برادرت نامزد شدم و چند باری میومد خونمونو درد دل میکرد، وقتی که دیدم کامرانم بهش علاقه داره گفتم اگه یه صیغه محرمیت بخونن با هم زندگی میکنن و این زن جوونم تنها نمیمونه. کامران میشه سایه سرش. ولی حالا میفهمم که اشتباه کردم. حالا آبروی منم جلوی شما رفت و شرمنده شما شدم. تو تمام این سالها ما با هم رفت آمدی نداریم، ولی وقتی که دور هم جمع میشیم بالاخره یکی یه خبری ازشون داره. برادر بزرگم که خیلی از دستشون عصبانیه و خیلی هم کلاً پسر پیگیریه با یکی از دوستای نزدیک کامران رفته و صحبت کرده. ازش خواسته که از زندگی کامران براش تعریف کنه. اونم براش تعریف کرده که مهسا جلوی چشم کامران با مردای زیادی رفت آمد میکنه و جوری کامران رو از برادرش ترسونده که کامران میدونه اگر نفس بکشه چون خونم به اسم خودشه از خونه بیرونش میکنن و یه جورایی بدبخت میشه. اون روز که برادرم داشت از کارهایی که مهسا با کامران انجام داده بود تعریف میکرد یاد زمانی افتاده بودم که کامران همه این کارا رو با مادر من کرده بود. اون زمان کامران اومد و با دوز و کلک همه اموال پدر بیچاره منو از دست مادرم در آورد. یکی یکی همه رو به اسم خودش زد.
که حالا مهسا همین کار رو با خودش کرده. هم خونه به اون گرون قیمتی رو به اسم خودش زده و هم مهریه سنگین بریده. یا وقتی که برادرم تعریف میکرد با آقایون زیادی در ارتباطه و کامران میترسه حتی حرفی بزنه، بازم یاد مادرم میافتم که چقدر به خودش میرسید که یه روز باشه که بتونه نظر کامران رو جلب کنه که طرف خانمای دیگه نره. ولی کامران اصلا مادر من به چشمش نمی اومد و بدتر کتکش میزد. مادرم هم ازش میترسید. یا اینکه کامران که چند سال از مادر من کوچیک‌تر بود و دائم به مادرم سرکوب میزد که تو از من بزرگتری، تو بیوه بودی ولی من مجرد، حالا مهسا سرکوب میزنه که تو اصلا به من نمیخوری و هر کی ما رو با هم میبینه فکر میکنه که تو پدرمی. خلاصه تمام اون رفتار و حرکت‌های مهسا و کامران همون حرکت‌هایی بود که با مادرم کرده بود و درست همون سالها داشت تکرار میشد. تو اون زمان یه روز برادر کوچیکم که مهسا دخترعموی زنش بود اومد و گفت مهسا با یه آقای دوست شده که با هم به مسافرت خارج از کشور رفتن. با پول کامران دارن خوشگذرونی میکنن و انقدر وقیح شده که از اونجا عکس‌ها و فیلم‌های بدی برای برادرش میفرسته که مخصوصاً به کامران نشون بده که کامران رو دق بده. حدود 10 سالی مهسا با کامران زندگی کرد که بعد از 10 سال متوجه شدیم که مهسا اون خونه‌ای رو که به نامش بوده فروخته و مهریه‌ای هم که داشته قسمت خیلی زیادیشو گرفته و با پول و طلاهایی که تو اون 10 سال از کامران گرفته بوده رو برداشته و با همون آقایی که رابطه داشته مهاجرت کردن. اون زمان برادرامم که فهمیدن کامران دیگه چیزی نداره و حتی رفته یه زیرپله اجاره کرده و حال و روز خوبی هم نداره، کسی هم نیست که ازش مراقبت کنه، دلشون به حال پدرشون سوخت. رفتن یه خونه کوچیک براش اجاره کردن و یه پرستارم گرفتن که فقط ازش نگهداری کنه. انقدر از این قضیه ضربه خورده بود که دیگه نه از خودش میتونست نگهداری کنه و نه کارای اولیه خودش رو میتونست انجام بده. حتی نمیتونست تو چشم بچه هاش نگاه کنه. من که اصلا سال هاست که ندیدمش، ولی برادرام و خواهرم که میبینن بالاخره هرچی از پدرشونه چند وقت یک بار میرن بهش سر میزنن. ولی اونام میگن از وقتی که میریم تا برمیگردیم همینطور سری زیره و حتی سرشو بلند نمیکنه که به بچه هاش نگاه کنه. الان سالیان ساله که کامران تو اون خونه کوچیک و با پرستار زندگی میکنه. این اواخرم اصلا حال و روز خوبی نداره. برادر بزرگم یکم از پولایی رو که تو بانک داشته رو برداشته و داره براش مدیریت میکنه و خرج دعوا و درمونش رو میده. ولی خب میگه انقدر این پول کم و بیارزشه که هر موقع که فوت کنه ما خودمون باید براش خرج و مخارج کنیم. یه موقع ها فکر میکنم اینی که میگن دنیا گرده، واقعا دنیا بد جوری گرده. باید خیلی حواسمون به کارا و رفتارمون باشه. نمیدونم اون زمانی که کامران مادرم رو اذیت میکرد مادرم داشت تقاص چه کاریشو پس میداد، ولی ما به چشم دیدیم که ناپدری من چطور تقاص مادرمون رو پس داد. من خدا رو شکر میکنم که با وجود این که مادر من اون زمان اصلا حواسش به من و ازدواج من نبود شوهر خوبی نصیب من شد. هم خودش خوبه و هم خانواده خوبی داره. 2 بچم دارم که عاشقشونم و با بودنشون خوشبختی من و شوهرم کامله. ولی اتفاقی که برای خانواده ما افتاد رو خواستم برای دوستان تعریف کنم که باید بدونیم که همیشه مواظب اخلاق و رفتارمون باشیم. تو زندگی و با آدمای اطرافمون هر کاری که بکنیم مثل آینه به خودمون برمیگرده. یه موقع ها همسرم میگه ناپدریت خیلی عذاب کشیده و تقاص کارهایی که با مادرتون کرده رو پس داده. تو دیگه ببخشش
که دیگه بیشتر از این عذاب نکشه. چون میگن بارها تا دم مرگ رفته و برگشته ولی اتفاق نمیافته. میگن شاید چون شما ازش نگذشتین و ناراضی هستین داره اینطور عذاب میکشه. من بخشیدمش، ولی به نظرم مادرم هیچ وقت نمیتونه کامران رو ببخشه. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.